و اون نماز یک هیئت خاصی داره. یکی از مبطلات نماز اینه که کاری بکنه که از نظر متشرعه ببینن این نداره نماز میخونه، ماهی صورت صلات باشه. این نه نماز نیست، حتی در نافله. یعنی داره ورزش میکنه و نماز میخونه، نه. یا داره فوتبال بازی میکنه و نماز میخونه، نه. اگر راه میره فوتبال بازی میکنه، نه. یعنی باید ماهی صورت صلات نباشه، اگر اون در نافل هم میاد. حاج آقا این را در نوافل دارن. و اینکه نوافل تمام احکام فرائض را داره، مگر اون که استثناء شده. استقرار در نوافل لازم نیست، فقط در جایی که داره حرکت میکنه، یعنی راه میره، اون استثناء شده. صلی الله علی محمد و آله.